میگه حضرت رضا سلام الله علیه یادت از مریضی کرد. دور مریض دیگه محتضر بوده، دور مریض جمعیتی بودن گریه میکردن، گریه میکردن که این مثلا دوست ما فلان مؤمن چی در وفات بود. حضرت لبخندی میکرد. آمدن بیرون، عرض کردن آخر چه مناسبتی داشت، دوستانش همه گریه میکنن شما لبخند میکنی؟ اونم مؤمن صالح فلان. فرمود لبخندم برای این بود که همه این کسانی که دورش نشستن همه اینا زودتر از او وفات میکنن. اینا زودتر از او وفات میکنن، اون نجات میابد از این. خصوصا روایت دارد به این که هر کی وفات میکند چه مؤمن باشد چه کافر باشد، این روایت دارد، خیلی مناسب با اعتبارم هست. هر کی وفات میکند چه مؤمن باشد چه کافر باشد، میگه ای کاش جلوتر آمده بودم، ای کاش جلوتر آمده بودم. مؤمن مقاماتش میبینه. اینجا تا نگاه کن خوب، این قضایه بهشت رو ببینه، اینجاست تا همین دیدنش که اون دیگه از حال میبره، از خوشحالی. کافر چی میگه؟ کافر میخواه ای کاش من جلوتر آمده بودم، یعنی عذاب من تخفیف میشد. همه روز شب من درش می نوشتن از معصیت مرا بر کفر. میگه من اگه وفات کرده بودم کمتر معصیت کرده بودم. تا حتی در همین عصر ما یک کسی میگه من خیلی خائف از وفات. مثلا میل داشت که یک کسی از اهل علم برود پیش او بمانه، این او رو ببینه یه قدری راحت باشه. میگه من خائفم. تا دیگه نزدیک وفاتش که رسید، نزدیک وفاتش که رسید، این بیچاره بعد از اینکه خواسته بود بعضی برن پیشش نرفتن، خیلی ناراحت شده بود، اظهار ناراحتی کرده بود. بعد یک دفعه گفتن به که خودش در هم حال اعتدال دیگر از مرگ نمیترسن، دیگر نمیترسن. چی شده بود؟ یک کشتی آب داشت، یک مرغابی هم خیلی زیبا در وسط این آب بود و پر میزد. چه پر زدنی! اینا را که دید خیلی خیلی خوشحال شد و دیگه نمیترسه از مرگ، دیگه نمیترسه. بالاخره خدا کاری کرد که این قدری حاضر بشه برای این مطلب. لیرغب المؤمن فی لقاء ربه، روایت دارد. بالاخره کارهایی میکنیم که رغبت